مسئله 3.40. توی این مسئله یک عضو یا یک درب داریم، این عضو اوسی که توسط یک کابل در حالت باز شده قرار داره توی زاویه 45 درجه. همینطور یه فنر هم بهش متصله. صورت سوال میگه که مقدار نیرویی که لازمه برای اینکه این درب رو توی زاویه 45 درجه قرار بگیره پیدا کنید. جرم درب رو هم داده و میگه که این فنر هم در حالتی که درب بسته است، یعنی به صورت کاملا عمودی هست، این فنر در حالت تعادلی خودش قرار داره یا طول آزاد خودش رو داره. خب مقدار نیروی تی رو لازم داره. برای که مقدار نیروی تی رو پیدا بکنیم لازمه که بیایم برای این عضو حول نقطه او گشتاور بگیریم. حول نقطه او اگه گشتاور بگیریم یک نیروی فنر خواهیم داشت، یک نیروی جرم خواهیم داشت که به سمت پایینه و یک نیروی تی. پس لازمه که این سه تا نیروها رو مقدارش و جهتشون رو پیدا کنیم. مقدار جرم که رو به پایین هست، اما مقدار تی که اینجا داره وارد میشه، برای اینکه من بتونم مؤلفه عمودیش رو پیدا کنم که بعداً حول نقطه او گشتاور بگیرم، اول میرم این زاویه تتا رو پیدا میکنم. برای اینکه زاویه تتا رو پیدا بکنیم، داخل این مثلث اگر دقت بکنید، داخل این مثلث این زاویه 45 درجه هست، این زاویه 45 درجه است. همینطور این زاویه رو داریم 60 درجه به خاطر اینکه زاویه متممش 30 درجه داریم. پس زاویه باقی مونده میشه 180 منهای 45 منهای 60 میشود 75 درجه و اگر این 75 درجه باشه متممش میشه 15 درجه. پس این زاویه تی با محور عمودش 15 درجه خواهد بود. پس این مؤلفه عمودش می شود تی کوسینوس 15 درجه. این راجع به نیروی کابل. اما راجع به فنر در حالتی که آزاد هست، طول اولیش L دومه، لازمه که من طول فنر رو در حال حاضر پیدا بکنم در زاویه 45 درجه برای درب و این دوتا رو از هم کم بکنیم تا ببینیم فنر چه مقداری کش اومده. میدونیم نیروی فنر میشود کا ضرب در دلتا. پس من لازمه دلتای فنر رو پیدا بکنم. خب برای پیدا کردن طول فنر در حالتی که درب 45 درجه است، داخل این مثلث این طول ضلع عمودی رو داریم L، به خاطر اینکه وقتی که درب بسته میشه دقیقاً از همین نقطه میاد، روی خط دایرهش مشخصه. پس این طول رو داریم L. همینطور یکی از ضلع ها رو داریم L دوم و زاویه بینش رو داریم 45. پس میتونیم طول فنر رو به دست بیاریم. به چه شکلی به دست میاریم؟ میگیم طول AO AB برابر با رادیکال ضلع مثلثمون که هست L به توان 2، اولی به توان 2 به اضافه دومی به توان 2، یعنی L2 چهارم منهای 2 برابر اولی در دومی در کوسینوس زاویه بین. اینجوری میتونیم طول مثلث رو به دست بیاریم. خب L2 هاش رو اگر فاکتور بگیرم از زیر رادیکال میاد بیرون، مابقی رو مقدارش رو حساب کنم، 1 به اضافه 1/4 منهای با این دوها ساده میشه با هم دیگه، منهای کوسینوس 45 درجه، رادیکال هم ازش بگیریم میشه 74 صدم. پس آبی میشه طولش 74 صدم L. خب اگر 74 صدم L هست، پس مقدار دلتای فنر میشه 74 صدم L منهای نیم L طول اولیش. پس 24 صدم L طول فنر اضافه شده و F فنر میشه کای ضرب در دلتا که مقدار دلتاش رو الان به دست آوردیم. خب این راجع به طول فنر. اما نیروی فنر رو اگر بخوایم پیدا کنیم لازمه که زاویه فنر رو هم به دست بیاریم. برای زاویه فنر میتونیم از قانون سینوس ها توی این مثلث استفاده کنیم. قانون سینوس ها میگه نسبت هر ضلع به سینوس زاویه مقابلش توی یک مثلث ثابت. خب پس میتونم اینجوری بنویسم نسبت طول آبی که هست 74 صدم L، 74 صدم L به سینوس 45 درجه برابر است با نسبت طول L دوم یا نیم L به سینوس زاویه آلفا به سینوس آلفا و میتونیم از این رابطه مقدار آلفا رو به دست بیاریم. سینوس آلفا میشود L ها ساده میشه از طرفه، میشه ممیز نیم ضرب در
سینوس 45 تقسیم بر 74 و میتونیم ازش سینوس معکوس بگیریم. خب این رو حساب کنیم. ممیز نیم ضرب در سینوس 45 تقسیم بر 74 ازش سینوس معکوس بگیرم میشود 28 و نیم درجه. 28 و نیم درجه میشه زاویه آلفا. خب حالا میتونیم بیایم معادله گشتاور رو حول نقطه او بنویسیم. برای معادله گشتاور می نویسم سیگما ام حول نقطه او مساویه با 0 هست. خب چه نیروهایی داریم؟ یکی نیروی تی کوسینوس رو داریم که حول نقطه او گشتاور پاد ساعت گرد ایجاد میکنه. پس می نویسم تی کوسینوس 15 ضرب در بازوش هم که هست ال طول میله اوسی. این رو به صورت پاد ساعت گرد داریم. به صورت ساعت گرد یه دونه mg داریم رو به پایین و یه دونه نیروی فنر. نیروی فنر رو میتونم بیام توی این نقطه و تجزیهش بکنم، چون این زاویه با عمود رو من دارم الان آلفا. مؤلفه عمودیش که میشه بذارم f کوسینوس آلفا، چون از نقطه او میگذره گشتاوری به ما نمیده. در عوض مؤلفه افقیش که میشه f سینوس آلفا گشتاور به ما میده. پس گشتاورش هم به صورت ساعت گرد هست حول نقطه او. پس میذارم مساویه با f یا f فنر. f فنر هم مقدارش k دلتا هست. پس یک مرتبه جایگذاری میکنم، میشه f فنر یعنی k ضرب در دلتا. دلتا رو هم دارم 24 صدم ال. k ضرب در 24 صدم ال این نیروی فنر ضرب در سینوس آلفا. آلفا رو هم به دست آوردیم 28 و نیم. سینوس 28 و نیم ضرب در بازو. فاصلش این طول هست که برابر با همون ال باشه. پس ضرب در ال به اضافه نیروی وزن که داریم mg ضرب در خب نیروی وزن ضرب در بازو. این فاصله رو بایستی پیدا کنیم. این فاصله هم توی این مثلث میشه پیداش کرد. این فاصله میشود ال دوم کوسینوس 45 درجه. پس ضرب در ال دوم کوسینوس 45 درجه. خب از طرفین تساوی میتونیم مقدار ال رو ساده کنیم. این ال ها ساده میشه و اگر مقدار تی رو بخوایم حساب کنیم بایستی طرف سمت راست رو به کوسینوس 15 درجه تقسیم کنیم. خب مقدارش رو تقسیم میکنم. اول مقدار حاصل ضریب کار رو پیدا کنم. ممیز 24 صدم ضرب در سینوس 28 و نیم تقسیم بر کوسینوس 15 می شود ممیز 118 هزارم کا به اضافه خب سمت دیگه رو تقسیم بکنم. کوسینوس 45 درجه تقسیم بر 2 تقسیم بر کوسینوس 15 درجه میشه به اضافه ممیز 366 mg. مقدار کشش تی برای اینکه درب رو در حالتی که زاویه 45 درجه میسازه نگه داره.